سلام، به کانال من خوش اومدین. امروز میخوام بهتون آموزش بادمجون پرورده رو بدم که یکی از چاشنیای محبوب ایرانیه که با طعم دودی بادمجون و گردو و رب انار و بقیه چیزا طعم فوق‌العاده‌ای به غذاهای مختلف میده. این خوراک خوشمزه به عنوان پیش غذا یا مزه در کنار غذا سرو میشه. دو تا بادمجون بزرگو روی منقل یا گاز خونتون کبابی کنین. بذارین یه مقدار خنک بشن، بعدم پوستشون رو جدا کنین. کلاهک بادمجونا رو جدا کنین، بعدم ریز ساتوریشون کنین. البته با گوشت‌کوبم میتونین بکوبین. در نهایت باید بافت بادمجونا خیلی نرم و لطیف بشه. بافت بادمجون باید به این شکل در بیاد. بادمجونای ساتوری شده رو بریزین توی کاسه. شیش هفت تا گردو رو ریز نگینی کنین. بهتره که گردو رو تو آسیاب یا میکسر نریزین تا پودر شه. ما میخوایم گردو یه مقدار زیر دندون احساس بشه. گردوهای خورد شده رو هم به بادمجونا اضافه کنید. پنج 6 تا قاشق غذاخوری رب انار به موادتون اضافه کنید. اگه میخواین طعم رب انار بیشتر احساس بشه، یکی دو تا قاشق دیگه هم بریزین. یه قاشق غذاخوری سرپر زرشک هم اضافه کنید. یه قاشق غذاخوری نعنای خشک شده هم بریزین. برای 2 تا بادمجون بزرگ یه قاشق غذاخوری نعنا کافیه. اگه بیشتر بریزین پیش غذاتون رو تلخ میکنه. 3 تا قاشق غذاخوری سرکه سفید هم اضافه کنین. از سرکه بالزامیک هم میشه استفاده کرد. یه قاشق چای خوری سماق هم بریزین. توی دستور اصلی این پیش غذا گلپر هم هست. ولی من چون طعم گلپر رو دوست ندارم اضافه نمی کنم. شما اگه مشکلی با مزه گلپر ندارین، یه قاشق چای خوری گلپر هم بریزین. این پیش غذا به خاطر موادی که توش استفاده شده خیلی سالم و مقویه. بادمجون چون فیبر داره به شما احساس سیری طولانی مدت میده و از پرخوری جلوگیری میکنه. نصف قاشق مرباخوری نمک و نصف قاشق چای خوری فلفل سیاه هم اضافه کنید. من چون یادم رفت بریزم الان اضافه میکنم. بعدم مواد رو با هم خوب مخلوط کنین. الان دیگه بادمجون پرورده ما آماده است. توی یه ظرف دردار بریزین و حتما هم توی یخچال بذارینش تا 10 روزم قابل استفاده است. بعد از آماده شدن بادمجون پرورده قابل خوردنه، ولی اگر 1-2 ساعت توی یخچال بمونه طعم مواد بهتر با هم ترکیب میشه. امیدوارم لذت برده باشین.